حضرت مولوی قصه میکنم، مولوی روم. بسیار یک حکایه عجیب و غریب است، اکثریت اهل این مسجد نشنیدیانش، از همون خاطر ذکرش میکنم، اگر چنده که در بعضی موضوع ها ایرا بیانم کرده بودم. حضرت میگوید آن یک مرغ گرفت از مکر دام، مرغ او را گفت ای خواجه همام. یک شخص تور میمونه، در تورش یک پرنده میافته، همون پرنده ها که بیچاره را اسیر میکنه که نیت خوردنش داشته است. حضرت خدای تعالی مرغ به زبان میآید، از مرغای سخنگو بوده است. این تمثیل است برای با شما، تمثیل. مرغ گفت ای خواجه تو بسا گاوان میشان خورده ای، تو بسا اشتر به قربان کرده ای، تو نگشتی سیر زانها در زمان، هم نگردی سیر از اجزای من. ای مردکی خوب، بیا فکر که در طول حیاتت ایقا گاویت خورده، ایقا گوسپند بزیت خورده، شترها خورده، حاضر اگر بپرسیمت میگه که شکمم بوی طعام نبرده است، هیچی خوک نخوردم. از این قدر شتر و گاو سیر نکردی، ای همین 10 گرم گوشتی من سیر میکنی. هیل مرا تا که 3 پندت بردیم، تا بدانی زیرکم یا ابلهم. از او گفت مرا سرتی 3 نصیحتت میکنم، انشالله فایده و منفعت چه میبینی. اولی آن پند هم بر دستی تو، ثانیش بر بام کهگل بستی تو. برای آن که دل دور نروه که همین مرغک فند میکنه، نصیحت یکمه در بالای کف دستت میکنم، اگر معقول شد سرمتی. نصیحت دیمه در بالای بامت، در بام کهگلیت. وان 3 پند دهم من بر درخت، تا از این 3 پند گردی نیک بخت. بعد پند 3 وقتی که از خانه برو اومدم بالای درخت ششتم، بعد میتونم. آنچه بر دست است این است آن سخن، که محال راضی کس باور مکن. نصیحت اول، اگر کسی یک سخن محال گفت باور نکن، بشنوه که قبول نکن. اگر یک پنی که انداخت باور نکن. اگر گفت بالفرض که تو ولی جوان هستی، بگرد بخر بچر بگرد، چی جان تقم میتی؟ مسافت کشیدی، پنسیونر شدی، با مسجد میرای نمازها را به جماعت میخونی، باور نکن که محال است. زیرا عجل برای هر کس مقدر است از جانب خدا. عجل به پیری و جوانی کار نداره. اگر کسی گفت که ای برادر آخه چون میکنی این پول رسخات کرده برای مسجد صدقه جاریه، گفته 3 کندیسیونر آورده زده، ای او دا یک کندیسیونرش برده اوغلت بچسبون، اما گاوتم راحت میکنه، سلقینک خشرو. یا که مثلا برده خونه گودکو باید تاکی دیگه شب بچسبون، شبا که نداره، کابینت کاری داری، یا تا دیگه شب بر خونه گودکات بچسبون. بشنو باور نکن. زیرا زکات فریضه الهیه، زیرا صدقه جاریه آن همون پولی هست که برای آخرتت میفرستی، او حتما به تو میرسه. این پولات ممکن استفاده بری، ممکن نبری، او را حتما استفاده میبری. یک روز و 2 روز نه، جاویدانه استفادهش میبری. پس شنیدی باور نکن. بسیار نصیحتی خوبش گفت، آخی سرش داد بر کفش چون گفت اول پند زفت، گشت آزاد و بران دیوار رفت. پری سری دیوار برمد. گفت دیگر برگذشته غم مخور، چون زی تو بگذشت زان حسرت نبر. نصیحت دیم گفت اگه برگذشته صلوات فکری گذشته را دیگه نکن. نگو که سبحان الله یک وقت زمینت به $100 میفروختن، هر یک سوتیخش اگر میخریدم موزی در $20,000 میفروختمش، بر رفته که دیگه. نگو که سبحان الله اگر فلان کارا میکردم امروز اینقدر فایده و منفعت میگرفتم. همون چیز در روزی تو نبود، از چی غم میخوری؟ از غم خوردن ایت فایده و منفعت نیست. نگو که همسایم 5 سال پیش بچه ما زده بود در معرکش نمیرم، خدا جان تماس کنه، او زد بر جان خودش جور کرد، تو ببخشش ثواب تا بگی، بگذشته صلوات دیگه فکر نکی این طرف شه.
بعد از آن گفتش که در جسمم کتیم، 10 درم سنگ است یک در یتیم. دولتی تو بخت فرزندانی تو، بود آن گوهر به حق جانی تو. بعد گفت مردکی ساده ای، اگه پرید از بالای درخت برمد است، اگر تو مرا میکشتی شکم چوک میکردی، در درون معدم یک جغلدان بگیم که معده چی دوره بیچاره گندش، در درون جغلدان یک دری، یک بریلیانت 30 گرمه بود، میگرفتی کیف کرده میخوردی میگشتی، با فرزندات هم میراث میموند، راحت میکردی. فوت کردی در که روزیت نبود، که نباشد مثل آن در در وجود. او خیل بریلیانتی کلون در دنیا نیست، هیک کیف میکردی، افسوس که از دست رفت، رزق روزی نبود است. آنچنان که وقتی زادن حامله، ناله سازد خواجه شد در غلغله. مثل که زن حامله وقتی تولد کردن دو دوایش میبرویه، خاصتا اگر نو تولد کنه و اصلش میبرویه. اگر در رودان کسی که انا به خاطر زنش رفته باشد، در وقتی همون بلشکی تولد فرزند میدونه که خیل داد و فیغان بلند میشود. این بیچاره خواجه وقتی فهمید که 30 گرم بریلیان بده است، دیگه داد وایش برود، های دریغ از دست دادم. گفته داد وای برداشت. ما را گفتش نه نصیحت کردمت که مبادا برگذشته دیغمت. گفت خانه در بلندی که اوه هازی من نصیحتت نکردم چند سکون پیشتر، که چیزی که گرفت دیگه غم نخو، چون زی تو بگذشت چون غم میخوری، یا نکردی فهم پندم یا کری. وان دیگر پندت بگفتم که زلال، هیچ تو باور مکن قول محال. 1 دقیقه پیشتر نصیحتت کردم که مردک خوب، اگر چیزی محالت گفتن قبول نکن. من نیم خود 3 درم سنگ ای اسد، 10 درم سنگ اندرونم چون بود. آخه خدا جانی ترا مست کنه که من خودم 10 گرم وزن دارم، آخه او 30 گرم بریلیان در شکمی ما چخیل میکنجا، تو هیچی عقل فراسه داری؟ خواجه باز آمد بخیش، گفتا که هین بازگو آن پند خوبی آخرین. به عقل این سرش زد که حقیقتا احمق بود است. مایلش گوام نصیحتی سیم تم وعده کرده بودی اکمورم بته، ایدتش بسیار خوب بسیار خوش. گفت آره خوش عمل کردی بدان، تا بگویم پندی سالیس رایگان. اکه با اودتش گفت بسیار عمل کردی، با ای سیمش عمل میکنی که سیمش رو برات بگم. پند دادن بر جهول خوابناک، تخم افکندن بود بر شور خاک. بر آدم جاهله که خوابه وقتی نصیحت هیچ اعتبار نمیته، یا میشینه و میره و یکون فایده و منفعت از نصیحت حاصل نمیکند. حکمی او حکمی اون پرتافتن بذر است، تخم در شور خاک که تخمی پرتافتگی ضایع میشه و خلاص، از او دیگه یگان چی طمع کرده نمیتونی. لکنه که خدای تعالی با او شما را از زمره همون جهولای خوابناک بگردونه که پند نصیحت بشنویم و موافقی و عمل نکنیم. الحمدلله و المنه این مسجد است. من میدونم خاصتا جوانایی که نزدیک میشینن در خانقاه هستن، بر وقت میآین جا اشغال میکنن، اینو از اون جهولای خوابناک نیستن. با شما نگاه کنه که صحبت کردن چقدر سبکه. 1 ساعت در نماز جمعه صحبت میکنی، یگان ذره احساسی ماندگی نمیکنی، مونده نمیشه. برای چی؟ برای که گوش میکنن. معرکه خدا نگه داره، در معرکه آدمای ارلش بسیار اناخی میآین، بعضیش بعد مجبور میشوی سخنای قبیح بگوی تا اینکه آرام شود. از همین خاطر انشالله این فضای مسجد دیگر است، تأثیر زیاد دارد. از همین خاطر موضوعهای مهم از براتون میگیم تا اینکه در یاد تو داشته باشید، موافق آن عمل کنید.